سلام. یه نکته‌ای که به نظرم رسید شاید برای بچه‌ها که کار چوب میکنن مفید باشه بگم، اینه که تفاوت دو مدل برش روی چوبه. یکی برش در راستای بافت چوبه و یکی برش عمود بر بافت چوبه، که برش در راستای بافت چوب رو بهش ریپ کات میگن و برش عمود بر بافت چوب رو بهش کراس کات میگن. یک سری اره طراحی شده برای این کار که این مثلا اره ژاپنی، معروف به اره ژاپنی، که این مدل دو بر دندونه است که یک بر دندونش که درشتره برای ریپ کات طراحی شده، یعنی برش در راستای بافت چوب، و یک برش هم که دندونه های ریز هست برای برش عمود بر بافت چوبه که اصطلاحاً کراس کات بهش میگن. که میتونه انواع اقسام داشته باشه، مثل این اره که دو بر دندونه هست و قابلیتش اینه که میتونه روی سطح هم بخوابه برای بریدن پینای چوبی، و یا اره‌های پشتدار مثل این که دیگه خم نمیشن و کنترل بیشتری دارین برای برش روی چوب.